سلمانی سلام، خوبی؟ ببین تو داشبورد ماشینت دفترچه بیمه اونجاست، اینو بردار، یه نسخه توش نوشته شده، اون نسخه دکتره، ببر داروخانه دارو بگیر، ببر در خونه ما بده حاج خانم. همین امروز این کارو بکن، دو روز مونده ما رمضون عزیز من. نه بابا، این که نمیتونه روزه بگیره، این بیماره. اتفاقا من با دکترش صحبت کردم، گفت روزه نگیره. چی کارش کنم یه روز در میون داره روزه میگیره؟ پس به من خبر بده. آره عزیزم، به من خبر بده. خدا حافظ. نوشته بود رفیق و میبخش خدا. خدا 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 خیلی مرده. فرجا آره عزیزم، من تو مسیرم، بگو شروع بکنن، من دارم میام. نه دیگه، بهشون بگو مراسم برگزار کنن، خودت مدیریت کن فراد. اونجا بر تو چی کاره هستی؟ خب ممکنه که ترافیکی چیزی پاشه، من نتونم دیرتر برسم. خب آره عزیزم. نه نه متشکرم، سلام برسون به مجری، بگو برنامه رو شروع بکنه، یه ذره کشش بده، من رسیدم. خدا حافظ. خدا حافظ. آسمان یک بار دیگر خنده کرد، عشق ما را
باز هم شرمنده کرد. آسمان رقصید و بارانی شدیم، موج زد دریا و طوفانی شدیم. بغض چندین ساله ما باز شد، یا علی گفتیم و عشق آغاز. با نام یاد خدای مهربون عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه شما مهمانان و مدعوین محترم و همچنین عرض سلام و ادب و احترام ویژه دارم خدمت شما خیرین محترم آزادسازی زندانیان جرایم نقدی غیر امن. بله من به مدیریت اداری گفتم اگر به ثبت رسیده شما لطف بفرمایید. بله بزنید تو پاکت بفرستید صدا، من اونجا بررسی میکنم. خیلی ممنونم ازتون، خواهش میکنم تو اولین فرصت. شما بزرگواران و عزیزان هر ساله در چنین مکان زیبا و قشنگی همچون بنای تاریخی مسجد جامع شهرستان ورامین دور هم جمع میشید و گره‌ای از کار و گره‌ای از مشکلات خانواده باز می‌مانید. آقا جوادی سلام، چطوری شما، خوب هستین؟ بله نه این سومین مراسمیه که ما داریم برگزار میکنیم، گل ریزون خوبی هم هست، تشریف بیارید، من منتظر شما هستم. با کمک شما دوستان عزیز و با همراهی و همدلی شما بزرگواران بتونیم کمک کنیم به زندانیانی که فیرهم در الو خانم سلام. سلام آقای تاجیک، شما کجا تشریف دارین؟ چیزی دیگه نمونده، من حدودا یکی دو دقیقه دیگه جلوی مسجد جامع هستم. بله همه منتظرن، مراسم شروع شده. باشه در این جای مذهبی و این جای تاریخی انجام میشه، بتونیم مشکلاتی رو از دوش خانواده هایی برداریم. نه ماشین خودم نیست، بله دارم میرم مراسمی که باید برگزار بشه. خب خدا رو شکر، خدا خیرشون بده. همینه دیگه، اینایی که داوطلب هستن اینا هستن که کارهای ما رو انجام میدن. بهشون بگو بیان تو مراسم اگه میتونن. عذرخواهی میکنم که مراسم ما امروز مقداری طولانی شد. در این قسمت از برنامه میخوام دعوت کنم از خیر محترم شهرستان ورامین، مرد روزهای سخت، جناب حاج امین تاجیک بزرگوار. بفرمایید حاج آقا، در خدمت شما باشیم با ذکر صلواتی بر محمد و آل محمد. خیلی متشکرم. سلام عرض میکنم خدمت شما فرهیختگان و پیشکسوتان و بزرگان شهر و سپاسگزارم که دعوت ما رو در واقع پذیرفتید. همینجا اول گفتگومون یک نکته خیلی کوچولی رو خدمتتون عرض بکنم که خب من این سعادت رو نداشتم که مشرف بشم خانه خدا و من حاجی نیستم در جشن قرار بگیرید. حالا انشاءالله در آینده با دعای شما ممکنه که این اتفاق برای ما بیفته و هنوز حاجی نشدم، ولی من امین تاجیک کوچیک تک تک شما اهالی شهر هستم. این سفره کرم شما هستش که از بخشش شما پیش میاد و امیدوار هستم که در واقع دستتون وقتی تو جیبتون میره بدون اینکه بلرزه در عرش پروردگار ثبت بشه این خاطراتتون. میدونیم همه ما در واقع درگیر بیماری منحوس کرونا شدیم، تک تکمون در واقع با این بیماری جنگیدیم، خیلی از دوستان ما کسب و کارشون صدمه دید و به خاطر اون صدمه دیدن اون کسب و کار الان گرفتارن و الان در بند هستن. کرم شما و کمک شما ممکنه که گریلی از گریه زندگی تک تک اینا باز بکنه. چرا به اول و مثل هر سال حاج آقا کچولی عزیز من که مثل خورشید میدرخشن تا نشستن، امیدوارم که روشن کنن. بچه ها بفرمید، خواهش میکنم بفرمید آقا فرهاد، بفرمید امسال سفره کرممو پهن کردید دیگه، به کرم خودتون بستگی داره که چگونه کمک بکنیم تا بتونیم یه گرفتار از تو بند نجات بدید. کمک های شما ممکنه که به هر حال چراغی باشه برای روشنایی راه و مسیر این بنده خداها. برگردن به زندگی، برگردن تو اجتماع، برگردن تو در واقع کسب و کارشون ادامه بدن. هم ما راضی هستیم، هم خدای بزرگ، خدای پروردگاری که به هر حال خالق ما هست راضی است. ورزشکارا و هنرمندان شهر هم در واقع دعوت ما رو پذیرفتن، اینجا حضور دارن. شما هم بفرمایید هر کمکی الان در این لحظه در تاریخ در انسانیت شما ثبت خواهد شد. پس فردا
اولین شب ماه مبارک رمضانه. امیدوارم که برکات این ماه به تک تک شما نثار تک تک شما بشه و ما بتونیم بیشتر از 70 تا گرفتار در بند آزاد کنیم تا خانواده هاشون در این ماه مبارک خوش باشه. خیلی آدم های گرفتار رو در بند داریم که ممکنه که برها در اثر حوادث. سلام مهندس. سلام. حالا چطوره این ورا؟ مراسم دیگه ما رو هم دعوت کردن برای عکس و خبر رو. تو هم دعوت یک باری کرده باشه. میگم یک زنگ به من میزنی شماره بیفته بسنم. دست درد نکنم. هنو کار میکنه دیگه. آره برو خیلی خوش راد شده. قربونه دارم. موضوع خود باش. موضوع خود. البته تک تک شما هستن و امیدوارم که البته با لطف الهی که خیر و برکت برای همه تو باشی. بعض هم... عرض می کردم که خب فرصت خوبیه و این فرصت ما از دست ندید. در نهایت ضمن تشکر از تک تکتون یک صلوات عنایت دستش کار داخل کیف حاج آقا گفتن بذارین داخل ماشین. پول نقد و طلا هم دست آقای سلسی بود. آقای خانم چه سپاسگزارم. خیلی ممنونم. باشه. آقای خانم ببخشید. جمع گیر کنید. سعی تموم شده. آقا چشم. امن نداریم. فقط این حاج آقا خیلی وقت منتظر شما. باشه چشم. سلام علیکم. سلام. فراد جان. بذار تو ماشین یادت نره. جونم. سلام حاج آقا. من دیروز اومدم خدمتتون، شما رو پرونده رو دادم به منشیتون. سعید پسرم نوناور خونه اونه، مادرشم که مریضه. خدا خیرت بده، یه کاری براش بکن. عزیز من قربونت برم آقای عزیز، دست من تنها نیستش که یه هیئت امنا همراه با بازرسی این اونا تصمیم میگیرن. اگر شرایطش مناسب باشه و واجد شرایط باشه چرا که نه، اسمتون میزیم تو لیست. فقط من بگو ببینم سابقه دار هست یا نیست. آج آقا هر کس که تو زندانه گناه کبیری که نکرده، من از به اتفاقی که افتاده زندان. تو رو خدا یه فکری بکن برام. شما شماره پرونده پسرتون و آدرس خودتون و شماره تلفنتون رو بنویسید، توی کاغذی به من بدید، ببینم من چی کار براتون میتونم بکنم. چشم، الان میدم خدمتون. یه لحظه صبر کنین، قربونتون برم آج آقا، خدا خیرت بده. بفرما این شماره پرونده شید، شماره تلفنمون پایینه. چشم رو چشم، اجازه بدید که من یه بررسی بکنم تا فردا بهتون اطلاع میدم. امیدوارم که این اتفاق بیفته. خدا از بزرگی کمتون نکنه آقا. خیلی ممنون. بفرمایید. با اجازهتون. خدا خدا نگهدار. آقای تاجیک، این لیست 70 نفر به طور کامل با مهر و امضا و تاییدیه. این 5 نفر رزروی امروزشون برگاهی زیرین. فقط لازمه اینا رو خودم ارسال کنم یا شما با دعوتنامه خودتون میبرید؟ آقای تاجیک، حاج آقا، من اینا رو چکارشون کنم؟ خودتون میبرید یا من ارسال کنم؟ چه آهالیست رو بله باشه، من خودم میبرم. باشه، من خودم امضا میکنم. بفرمید شما. من خیلی خوب، جمع پول نقد و فروش چند تیکه طلا حدوداً میشه 5 میلیارد تومان. عالیه. به قول معروف امین آقا امسال ترکونده. آقای اردستان شما لطف دارید، کار من نبوده، کار جمع بوده. همه شما ها زحمت کشیدید، خیرینی که اومدن تک تک کمک کردن. همه اونا یه جورایی به هر حال سهم دارن تو این برکاتی که نثار سفرهشون خواهد شد انشالله. میگم آجم اینجوری که بوش میاد یه خیز ورداشتی به امید خدا واسه شورای شهر. چوب کاری.
فرد. خب آقا فرهاد عزیز تشریف بیارین. سلام. جناب آقا ببین این صورت جلسه ای که دست آقای اردستانیه با اون طلاها رو اینا رو ورده ببر پاساژ مرکزی پیش آقای معصومی. صورت جلسه رو بهش نشون میدی، طلاها رو بهش نشون میدی، سلام رو بهش میرسونی، میگی طلاها رو وزنشون رو بکشه، عیارشون رو حتما توی صورت جلسه بنویسه، مهر کنه، امضا کنه، برداری بیاری. ضمن اون 25 میلیونی هم که دست آقای اردستانیه بگیر که نقدن اون پول، اونم بخوابون به حساب من، به من خبر بده. برو پسرم. رو چشم. دست شما درد نکنه. بفرمایید. مرسی. بفرمایید. امین آقا کار شما درسته. مهمش آزادی زندانیان در بند گرفتار که با آغوش خانواده‌شون برگشتن. خدا عاقبت به خیرت کنه. خدا قبول کنه انشالله. من خیلی متشکرم. واقعا اینی که کار هممونه. به نظرم تمام خیرینی که یک قدم بر میدارن اسمشون ثبت شد. این اعتقاد شخصی من و میدونم که این اعتقاد تک تک شما هستش که اینجا قرار دارید، تو این مجتمع قرار دارید، خیرین ستاد. در هر حال میخوام بهتون بگم که اگر ما بتونیم حتی یک زندانی رو که در بند قرار داره بتونیم آزاد کنیم و بتونیم کمک بکنیم، کار ساده نیست، کار بزرگی رو انجام بدیم. امیدوارم از این حرکتمون نعمتی توی سفره هامون، سلامتی برای خانواده هامون برقرار بشه. ما هیچی نمیخوایم جز این اثر و این اثر انسانی که برای تک تکمون باقی خواهد بود. خب ما چیکار کنیم الان آقا مرتضی؟ آقا امین نگران نباشید، دو تا لیست آماده است، فقط منتظر تایید امضا شما هستیم. بچه‌ها تحقیق چیکار کردن؟ بررسی کامل کردن، فقط شما امضا بفرمایید. باشه چش، لیست رو آماده کن بفرست من امضا کنم. با من امری نداری؟ قربونت برم. خیلی ممنون. من برم دوباره لیست کارو رو انجام بدم. جان سلام مجدد. خداحافظ. خوش آمدی فرهاد جان. چه خبر؟ ارادت آقا. آقا این صورت جلسه اینا مهر طلا فروشی. واریزی به حسابتون و موجودیتون. 5 میلیارد و 12 میلیون تومان. 5 میلیارد و 12 تومان. دست درد نکنه، زحمت کشیدی. خدا خیرت بده. انجام وظیفه بود آقا. ببینم این از کارخونه چه خبر فرهاد؟ امن و امان. کارو داره طبق روال پیش میره. تو این دو سه هفته حسابی انداختم تو زحمت. نه آقا. خوشحالم که هستی. هر کاری بوده وظیفه‌مو بوده، کارام داره خوب پیش میره. خب الهی شد. اگه دستوری با نری من با عزتون رفتم. نه خیلی ممنونم از فرج. با عزتون. خدا حافظ. امسال خوب جمع شد خانم. میشد تعدادو ببریم بالا. ولی بدهی مردم رو چی کار میکردیم؟ بدهی زیاد شده بود. زمان کرونا کسب و کار مردم آسیب دیده بود. واقعا مردم گرفتار شده بودن، نمیدونستن چی کار بکنن تو اون شرایط خاص. واقعا از اون گذشته بازار وقتی ثبات درست حسابی نداری میشه همین. کسی که حواسش جمع نباشه و کم بیاره، خرج و دخلش با هم دیگه نخونه، چی کار میکنه؟ مجبور میشن برن برای چندل غاز قرض کنن، گرفتار به وجود بیارن و از این شاخه به اون شاخه، خدای نکرده کارش بکشی به دادگاه و دادسرا و از اینجور جاها. بعد کیا گرفتار میشن؟ خانواده ها، پدر، مادر، همسر، همه اینا گرفتار میشن. چی کار باید کرد تو این موقعیت؟ واقعا کاش میشد که آدم انقدر پول داشت که زندونیای بیشتری رو آزاد بکنه. بابا میگه 5 میلیارد جمع شده، شما میگین کمه؟ مادر گرونیه، گرونی بیداد میکنه نسبت به پارسال. ببین چقدر فرق کرده.
بیچاره زن و بچه های زندانی های مالی. همیشه توی جنگ اولین قربانی ها خانواده ها. چه جنگ توپ و تانک باشه، چه جنگ اقتصادی. جنگ رو ولش کن، غذا رو بچسب بابا. بابا بابا خانم دست شما درد نکنه، چقدر عالی و چقدر خوشمزه. دست آرزو خانم درد نکنه. آرزو خانم دست شما هم درد نکنه، زحمت کشید. دوشه جونتون بابا، پول خوب جمع شده انگار. آره آره الحمدلله. بابا داداشم اون دوست من بود سبا، اونو گذاشتین توی لیست؟ آرزو بلکن دیگه، بس به غذا خوردن، بذار شامیشو بخوره بابات. مامان یه نفرم من معرفی کرده باشم چی میشه مگه؟ دخترم خیریه و ستاد مجموعی است که ارث پدر من نیست. اینو متوجه هستی من چی دارم بهت میگم؟ اونجا هیئت امنا داره، بازرس داره. نمیدونم واقعا با چه زبونی باید به تو بگم اینا رو که متوجه باشی من چی کارم. منم یکی از اون هیئت امنا. لیست وقتی میاد همه نظارت دارن رو اون لیست. بگید نمیخوام انجام بدم دیگه. دخترم باید طبق اولویت انجام بشه. صد بار اینو به تو گفتم. اون بنده خدا هم تو اولویت های آخر هست، جزو رزرو هست. متوجه هستی؟ ما باید پولا رو جمع کنیم، تفریق کنیم، جمع کنیم، بررسی کنیم، ببینیم میشه تو لیست اسمشو اضافه کنیم یا نه. اینجوری نیستش که هر کسی اسمشو بنویسیم توی لیست. یعنی اگه پولم باشه بقیه تو اولویتن، نه اونی که دخترتون معرفی کرده بابا. بابا این بحث رو تمومش کنین دیگه. بحث بیهوده که تمومی نداره خانم. این کارا تحقیق لازم داره، شرایط لازم داره. اه تحقیقات نمیخواد، من میشناسمشون که معرفی کردم دیگه بابا. ایداده بیداد دخترم شناسایی کار شما نیست. این بحث رو تمومش کن، خواهش میکنم ازت. خانواده اینا خیلی گرفتارم بابا. من با خواهرش دوستم، زن داداشش هم بنده خدا با یه بچه، مدام بین خونه پدرش و سبایینا در رفت آمده. مادر بعد از غذا دورت بگردم الهی. چشم. خب دیگه بابا جون بریم سراغ سفارش من. سفارش؟ کدوم سفارش بابا؟ بقالی اینجا سفارش باشه. ای بابا خودت گفتی. من چی گفتم عزیز من؟ من کی حرفی زدم به تو؟ ببین دخترم این مسیر مشخصه، سالی 400-500 تا پربنده از طرق مختلف به ما میرسه. بشین قشنگ گوش کن ببین به چی میگم و ما تو چه شرایطی داریم کار میکنیم. تو این 400-500 تا پرونده که از طریق مختلفی به ما میرسه، هیئت امنا و بازرسین ما وارد عمل میشن و شروع میکنن به تحقیق. از دارایی خانواده و دارایی زندانی و نمیدونم اقوامشون و دیگه بستگانشون و همه اینا توجه کردی؟ و مهمتر از همه علت کم آوردن مسئله مالی که باعث شده که افتاده زندان. اون برای ما خیلی مهمه. بازرسین تحقیقات خودشونو میکنن اما پنهانی که کسی نفهمه، که خدایی نکرده به زندانی بر نخوره، به خانوادش بر نخوره. پارسال ما 60 تا زندانی آزاد کردیم. انشالله به لطف الهی داریم سعی میکنیم که 70 تا زندانی رو کمکشون بکنیم تا آزاد بشن. نه همشونه دخترم، نمیتونیم، دست بالمون بسته. بابا شما خودتون گفتین ممکنه ته لیست خالی باشه برای فردا میبندین. گفتم بله، اما اینم گفتم که چند تا دیگه هم هستن مستحق‌تر از برادر دوست شما که هیئت امنا تشخیصشون رو میده. بابا شما قول دادی. من هیچ قولی بهت ندادم. قول دادی. قول دادی. قول دادی.
شب بخیر. آرزو کجا؟ آرزو اگه میشه اسم این بنده خدا رو بذار تو لیست. لا اله الا الله. تو دیگه چرا جواهر؟ بشه چشم نشم و سلام. دست من نیستش که. به اون دخترت هم همین جوری گفتی که 4 سال پاشا اینجا نذاشته. حواست هست؟ وسط دعوا نرخ تعیین نکن جواهر. برای حامد نه، برای دخترت نتونستی این کارو بکنی؟ ولی یکی این وری یکی اون وقت خیلی واسه مردم توفیق داشت. تو این 12 سال 400 نفر از گرفتاری نجات دادی. در این قضیه قدم برای بچه هات. ببینم جواهر میفهمی چی میگی؟ اگه قراره این بچه‌م هم پاشو ببری از خونه، من چی رو باید بفهم؟ من نمیدونم تو که همه شب و روز میای میدی این همه کار میکنی چرا وضعت توب نشده. شما دعا کن یه ویلای درست حسابی ما بخریم، یه شاسی بلندم بندازیم زیر پامون، 7-8 میلیاردی هم تو حسابم. چه شبت من آقا. ایشالله ما که دعاگوی همه جوانا هستیم شب و روز. خدا هرچی میخوای بهت بده. حالا من میرم تو محوطه یه چرخ میزنم، اگه کار چیزی داشتی به هم زنگ بزن. حتما. دمت گرم مشتی. خدافظ. طالبی کجا؟ حاج آقا می‌خواستم برم دفترشون، می‌خواستم برم خدمتشون. خواهش می‌کنم لطفاً. حاج آقا فرصت داشته باشن خودشون به من اطلاع میدن. چش. امین من زیاد نمیتونم بمونم. خیلی کار دارم. کلی خرید دارم. با پیش یه چای اینجا بخور بعد میری خونه دیگه. الان میگه این همه کار تو خونه. یه چای می‌خوام. بله بله چشم چشم. آقای مهابادی لطفا دو تا چای ببرین دفتر آجاق. من آقای طالبی. بله. حاج آقا منتظرتون. بفرم. خیلی ممنون. دستون درد نکن دخترم. با اجازتون. خندم گرفتیم. بفرمید خواهش میکنم. بفهمید. سلام علیکم. سلام بفهمید. یا الله. سلام حاج خانم. خوب هستید؟ خوش آمدید. خیلی ممنون. من طالبی هستم حاج آقا. بله. من تو دیروز تو مراسم بود. گل ریزون شما رو دیدم. بله. یه کاغذ بهتون دادم. بله آقا طالبی کاملا من شما رو میشناسم و یادم هستش که شما یه یادداشت به من دادید و تو اون یادداشت آدرس شماره تلفن رو من از شما درخواست کردم که بنویسید به من بدید. بله من در خدمت شما هستم. من برای پسرم اومدم. فردا اول ماهه. اگه این بچه‌م آزاد بشه مادرش خیلی خوشحال میشه. خدا عزت و اعتبارتون رو زیاد کنه. ببین آقای طالبی ما یه قوانین و یک شرایطی رو اینجا داریم. درست. من هم اول که نامه رو از شما گرفتم پیگیری کردم، کار و پرونده‌هاشو بررسی کردم. پسر شما تو لیست رزرو ما هست.
فقط باید اجازه بدید ما بررسی های کامل و جامعی رو که لازمه ی هیئت امنا و در واقع بازرسی ما هست انجام بشه. اینا انجام بشه، تمام سعی من اینه که از لیست رزروم در بیاد، بیاد تو لیست اصلی. این که میگی یعنی چی؟ یعنی آزاد میشه؟ یعنی بذارید ما یه جنبندی بکنیم ببینیم اضافه بر سازمان اگر موند بچه شما رو میذاریم تو لیست. آجه جون تا کی معلوم میشه؟ مادرش مریضه، اگه آزاد بشه خیلی خوشحال میشه. چشم، همین امروز تازدور من بررسی میکنم خبرشو بهتون میدم. بفهمید برید به کاراتون برسید، اگر نه تو راه رو تشریف داشته باشید تا من دیگه به یه جنبندی برسم ببینم میشه اسمشو تو لیست بذاریم یا نه. خدا خیرت بده مهد، شما به من و مادرش اعتبار و عزت میبخشید. خدا انشالله عزت و اعتبارتو زیاد کنه حاجی جون. شما به حرمت موی سفیدت همین الانم پیش ما اعتبار داری. بشین تا من کارتو انجام بدم. چشم، من میرم تو این راه رو میشم، منتظر بارم. خدا خیلی مادرش خیلی خوشحال میشه این بچه آزاد میشه. حاج خانم سفارش مارم به این حاج آقا بکنید، خیلی ممنون میشه. با اجازت، با اجازت. چرا امیدوار کردی بنده خدا رو؟ احتمالاً میشه آوردش تو لیست. من دیشب به یه جنبندی رسیدم که میشه این اتفاق رو بسید. پس داداش دوست آرزو رو چیکار میکنی؟ اون تو لیست انتظار نفر دومه. مبالغ جمع شده احتمالاً اجازه اضافه شدن یه نفر بیشتر به ما نده. بنابراین تو اولویت پسر مرد خداست. همچین میگی اولویت؟ این اولویت رو خودت درست کردی دیگه. من که این کار کردم خانم. کدوم کار؟ مگه قرار خلافی کنی؟ بنده خدا گرفتاره، اونی هم که آرزو گفته گرفتاره، هیچ کدوم هم که با من نسبت فامیلی ندارن. یعنی که انقدر تو این دم و دستگاه اعتبار رو ندادی که بتونی دل بچه تو دست بیاری. ببخشید خب چی میگفتی؟ من متوجه نشدم. حالا خودت یه کاریش بکن دیگه، من نمیدونم. چشم هر کاری از دستم برمیاد انجام میدم. گفتی موی سپیدت اعتباره. دیدی نبود، دیدی نبود. امان از بی اعتباری، امان از بی اعتباری. سلام آج امین، مهمون نمیخوای؟ سلام، ببخشید. سلام علیکم. سلام آج خانم، حال شما خوبه؟ خیلی ممنون حاج آقا، من با اجازتون میرم. زنده باشید خانم. خداحافظ شما. خداحافظ شما. به سلام هست. خوب هستید آج آقا؟ زنده باشید. مراد دیگه کار انجام بفهمید تو من در خدمت شما. در خدمت شما. میام در خدمت شما. دو تا چایی بگو بیارم. چشم. جدی میگی مامان؟ خدا رو شد باشه، خیالت راحت. مامان نمیدونین چه کار ثوابی کردین، هم شما هم بابا. الهی قربونش برم. پس یعنی فردا میتونم برن جلوی در زندان داداششون رو بیارن؟ باشه ممنون، فعلا خداحافظ.
وای آرزو، یعنی درست شد؟ مگه نشنیدی خودت؟ شنیدم ولی باورم نمیشه آخه. باور کن دیگه. میتونی الان به مامانت اینا خبر بدی که فردا ساعت 11 اینا برن جلوی در زندان استقبال داداشت. پاشو بچه نشستی. امروز باید زودتر برسم خونه به مامانم اینا هم بگم. خب تلفنی بهشون بگو دیگه. آخه یه همچی خبر مهمی رو آدم تلفنی میده، اونم به مادرش. پاشو بری. آقا خدا قوت. دست مریضان. 71 زندانی گرفتار. رکورد زدید امسال حاج آقا. بله لطف خدا بود و دوندگی دوستان در هیئت امنا و لطف شما و مجموعه‌ای که در واقع زحمت کشیدن تا این اتفاق بیفته. ای زن زیر سایه اعتبار شما، تا یه آدم خوشنام و معتبر پا پیش نذاره، مردم نمیدونن توی این کار خدا پسندانه به کی و به چی اعتماد کنن. حالا لیست و صورت جلسه آماده است؟ بله همه چیز آماده است. چک به تاریخ فردا و امضای تک تک هیئت امنا پای صورت جلسه. از اینجا به بعد با من. الان میرم دادگستری دنبال کارش. شما هم فردا چک رو به حساب بخوابونید. پول که انتقال پیدا کرد برنامه رو برگزار میکنید. همون ساعت 11 اگر محبت بفرمایید خوبه. شما هم اونجا تشریف داشته باشید. مسئولین شهرم اگر تونستید هماهنگی‌هاشو شما انجام بدید. یه کار دیگه هم باید انجام بدیم از آقا. خیلی معذرت میخوام، ببخشید. بله بله باشه چشم، من خودم تاییدشون میکنم. ممنونم. فرمایشی دیگه نیست؟ خداحافظ. بله آقا قدرت رسانه رو باید در اختیار بگیریم. اصحاب رسانه رو اختصاصی دعوت کنید. شما یک کنش بسیار بزرگ اجتماعی رو انداختید. باید توسط همین رسانه اطلاع رسانی کنیم و عموم مردم از این جریان با خبر بشن. آجی جون تو بحث شما که اصلا شک نیست، من میخوام ریا نشه. دوم این که خدای نکرده یه پشت سر ما نگن داره جاده رو صاف میکنه برای رسیدن به مجلس یا نمیدونم تو انتخاباتی جایی شرکت بکنه. تمام تلاش من اینه که در واقع اونجا که صداقت تو اعمال و رفتار و کردار ما هست اتفاق بیفته. مگه شما همچین قصدی دارید آج آقا؟ آخه منو انتخابات اونم تو این سن و سال؟ برای کسایی که شما و این مجموعه رو میشناسن ریاکاری شما همینقدر خنده‌داره و غیر قابل باور. شک نکنید این کار خیر رو انجام بدید. با دستی تسلیم آجی، هر کاری دوست داری بکن. واقع خبرنگارا برای چی؟ باور کن نیازی به این شلوغکاری‌ها نیست. حاج آقا صلاح دونستن، گفتن که حتما قبلش باشون هماهنگ کنید، فقط یادتون نره. الان خود حاجی تناس من بیام پیشش؟ حاج آقا احمدی بودن رفتن. باشه فعلا خلاص. جان دست در نکنه، زحمت کشیده. آقا خبرنگارا یکم شلوغکاری اضافی نمیشه؟ راستش منم موافق این ماجرا نبودم. خب میگن که اطلاع رسانی تو این زمونه خوبه، تبلیغ برای کار خیر و نمیدونم مرکزمون تمام فعالیت هایی که اینجا داریم انجام میدیم نشون بدیم خوبه. به نظر تو بده مگه؟ بعد که نه آقا، ولی عجیبه یکم. دیروزم به اصرار هیئت امنا زیر بار دعوت خبرنگارا رفتیم، الانم دوباره بعد دو روز دعوتشون کنیم، یکم به نظرتون حاشیه ایجاد نمیکنه؟ چه حاشیه‌ای مثلا؟ نمیدونم آقا، همینجوری گفتم. ببین فرا جان، من دنبال شهرت و نمیدونم از اینجور مسائل نیستم. من اعتقادم به اینه که هر چیزی باید سر جای خودش اتفاق بیفته. تمام. حالا هم تو لطف کن برو دعوتنامه رو تنظیم کن، انجامشون بده. منم برم سراغ مسئولین. ها؟ باشه چشم آقا. پس من به یکی دوتا از خبرنگارا میگم که بیه. برو. با عزتون.
خیلی ابو طالب عزیز، خیلی ممنونم تو این مسیری که ما بودیم شما هم خیلی به ما کمک کردید. هر موقع نیاز به حضورتون بوده شما تشریف داشتید و اون مبالغ سنگینی که کمک کردید چراغ راه خیلی از گرفتارهای در بند بودید. به هر حال میخواستم الان خواهش بکنم که ما جلوی در زندان مراسمی داریم برای آزادسازی زندانیان، اگر حضور داشته باشید باعث سعادت ما هستش. بگم این آقا ما به شما اعتماد داریم و شما باشین و ما هستیم، نیازی به حضور ما نیست. انشالله که موفق باشیم. ما خدمت ما هستیم. خیلی مخلصم. قربونت برم آجی جان. زنده باش. بعد میبینم یک شما. خدا سلام، دکتر فرهاد گلم. سلام. چطوری؟ خوبی؟ سلام، خوب هستی؟ شبه کجایی از دیروزتون نیست؟ من که واقعا دیروز گیر بودم. داشتیم با داشت مسعود گل خبر رو تنظیم میکردیم. خیلی گیر بود. حسن فرهادی گفتش که بیاین دم زندان یه سری برنامه اینا دارم. اونا رو انجام بده. باشه حتما. یادت نره. بس میبینم. باشه. چکر. باشه. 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 سلام علیکم، ببخشید مرسی. حال شما خوب است؟ خوبی؟ مشتاق دیدار. چه خبر؟ قربونت برم، سلامتی. آقای مرادزاده میگن یکی از فامیلاشون تو لیست آزادی فرداست. داداش همون بنده خدام دیروز تو گلریزون کمک کرده، پولم پرداخت کرده. بله. حالا خدا رو شکر قرار فامیل آقای مرادزاده آزاد بشه. خب خودتون دارید میگید که یه بنده خدای پول داده، یه بنده خدای هم آزاد شده. خب من چیکار می‌کنم؟ اما اگر اعتبار شما نبود، نه این پولی میدادن دست غیر، نه این بنده خدا آزاد میشد برگرد پیش زن بچهش. خب شما لطف دارید. مهم اینه که اون بنده خدایی که بگاه پول پرداخت میکنه و دستش نمیلرزه و دستش راحت میره تو جیبش، خدا خیرش بده. خدا خیرت بده. بفهمید. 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 خدا. هدیه ناقابل واسه آقا جون خودم. ببخشید اگه دیشب تون رفتم. نه بابا جونی، حرفا چیه؟ دست شما درد نکنه، چه کادوی خوبی. بیا بشین با هم دیگه خود درد دل کنیم. ماه مبارک رمضان و روزه‌داری برخلاف تقاضا. دست درد نکنه بابا. هیچ پدری، اینو همیشه یادت باشه، هیچ پدری دوست نداره که خانواده‌اش خصوصا دخترش که مثل شما هست از دستش ناراحت بشه. نه، من از دست تو هیچ وقت ناراحت نمیشم و از همه مهمتر میدونم که تو دلسوزی برای دوستت داری میکنی و این خیلی خوبه. بابا جون نمیدونی چقدر خانواده سبا اینا خوشحال شدن. بنده خدا داداشش چند ماه به خاطر یه تصادف افتاده زندان. بنده خدا زن داداشش چند ماهی با یه بچه گرفتار شده. به کل فامیلشون هم رو زده ولی نتونستن پول جور کنن. بعض خودشون که داغونه. بند خدایی هم که تصادف کرده باهاشون، اونم از اینا داغون تر. من برم یه چایی بیارم. موسیقی
جواهر خانم، شب اول ماه رمضونی خواب نمونی، پاشو. جواهر خانم، بله، میگم که اگر الان با من میومدی ها خیالم خیلی راحت میشد. چه فرقی میکنه؟ تو دهانیم هم که بیای، ما 11 اونجاییم. مگه از زندان تا اینجا چقدر راهه؟ خب بیشتر از نیم ساعت. من ممکنه تو بان گیر بیفتم. نه نیست. نیست. خب من میرسیم. خانم من ممکنه تو بان گیر بیفتم، ترافیک شلوغی، اونو چیکار کنم؟ بابا احتمال سوراخ شدن لایه اوزون هم میده. بابا جان اگه همه این اتفاقایی که گفتینم بیفته، نهایتاً یه ربع دیرتر میرسیم. البته خب اینم یه حرفیه دیگه. دخترم عزیز دلم، لایه اوزون ترمیم شد رفت، شانس آوردیم. هم تو شانس آوردی هم من. الانم کاراتو انجام دادی دیگه، آماده شو من بیام تو ایجه برسونم. ممنون بابا جان. سبا منتظرم وایساده سر کوچت، باید زودم برگرده، قراره با زنداداشش امروز برن دنبال داداشش دولای در زندان. خب باش برو. مامان بابا خدا بسارم. امین میگم باریکلا، دستت درد نکنه. چه کار خوبی کردی که حرف دخترتو گوش کردی. بالاخره از همچین پدری هزار داره دیگه. تو حق داری، ولی هندونه ها رو من کجا باید بندازم؟ تو خوب منو میشناسی. نه تو هندونه زیر بغلت نمیشه گونه گذاشت. حق داری. خیلی خوب، باشه زد من برم. خداحافظ. راستی جواهر، یادم رفت بهت بگم، من دیشب خواب بد دیدم. خیره انشالله. ببین اگه پولو خورد داری بده صدقه بدم. فیلم کن امین جان، تو داری 70 تا زندانی رو نجات میدی، این صدقه نیست؟ پس چی اسمش؟ خیالت راحت باشه، برو برو به سلامت. خیره انشالله. به سلامت. منتظرتم دیگه، زود بیا. آقای امین تاجیک؟ بله خودم هستم. لطف کنین همراه ما تشریف بیارید.